غیرت جوانانی را که در خاک خطر بذل جان کاشتند. از نگاه بیرونی وقتی به نیروی هوایی ایران نگاه می کنیم، آنچه دیده می شود بیشتر مجموعه ای از جنگنده های قدیمی دهه های 60 و 70 میلادی است. F4 های فانتوم، F5 های تایگر و F14 های تامکت. اما پشت پرده ایران سالهاست روی دو مسیر موازی کار می کند: ارتقای عمیق پرنده های قدیمی و تلاش برای ساخت جنگنده های بومی. پروژه های مانند کوثر یا صاعقه نمونه مسیر اول هستند، اما شایعات پیرامون جنگنده های مخفی ناشناخته به مسیر دوم تعلق دارند، مسیری که اگر واقعیت داشته باشد ایران را وارد باشگاه محدود سازندگان جنگنده های نسل پنجم خواهد کرد. یکی از رازآلودترین شواهد مربوط به تصاویر تار و مشکوکی است که بارها در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده اند. در این تصاویر پرنده‌هایی با بدنه زاویه دار و دم دوگانه دیده می‌شوند که هیچ شباهتی به هواپیماهای شناخته شده ایرانی ندارند. برخی می‌گویند این ساخته‌ها و پرداخته علاقمندان هستند، اما برخی دیگر معتقدند تصاویر مربوط به پروازهای آزمایشی محرمانه در مناطق کویری است. در چند مورد حتی گزارش‌هایی از دیده شدن این پرنده‌ها توسط ماهیگیران در خلیج فارس منتشر شد. گزارش‌هایی که هرگز تایید نشد اما به گمانه‌زنی‌ها دامن زد. در میان همه این شایعات پروژه‌ای با اسم رمزی شبح پارس بیش از همه تکرار می شود. گفته می شود این پرنده حاصل نزدیک به 15 سال تحقیق مخفیانه است. طراحی بدنه با الهام از اصول پنهانکاری راداری شکل گرفته و از موادی استفاده شده که امواج رادار را جذب یا منحرف می کنند. برخی منابع غربی حتی مدعی شده اند پوشش بدنه این هواپیما با فناوری بومی ساخته شده، چیزی که اگر حقیقت داشته باشد نقطه عطف بزرگی در مهندسی مواد ایران خواهد بود. موتور بخش دیگر این معماست. بسیاری معتقد بودند ایران هرگز قادر به ساخت موتور پرقدرت توربوفن نیست، اما گزارش‌های غیر رسمی خلاف این را میگویند. موتور طلوع 90 نامی است که بارها شنیده شده. موتوری با رانش بیش از 90 کیلونیوتن و توانایی حرکت بدون پس‌سوز در سرعت مافوق صوت. چنین قابلیتی ایران را به جمع معدودی از کشورها میبرد که به فناوری سوپرسونیک پایدار دست یافتند. البته هنوز هیچ مدرک عینی برای وجود این موتور در دست نیست، اما تکرار مداوم نام آن در گزارش‌ها نشان می‌دهد شاید چیزی فراتر از یک افسانه باشد. از نظر تسلیحاتی شایعات حول محور دو محفظه داخلی حمل سلاح میچرخند. این محفظه ها قادرند 4 موشک هوا به هوای میان برد یا ترکیبی از بمب های هوشمند را جای دهند. همین طراحی سطح مقطع راداری پرنده را به شدت کاهش میدهد. اگر این اطلاعات صحیح باشد ایران عملاً در حال نزدیک شدن به استاندارد جنگنده های نسل پنجم مثل F35 یا سوخو 57 است. برخی نیز معتقدند موشک‌های جدیدی بر اساس خانواده فکور و صاعقه ساخته شده اند که بردی بیش از 150 کیلومتر دارند. موشک‌هایی که می‌توانند تهدیدی واقعی برای هواپیماهای گشتزنی دشمن در خلیج فارس باشند. اما آنچه بیش از همه معما را پیچیده تر می کند پیوند این جنگنده های مخفی با پهپادهای ایرانی است. ایران در 2 دهه اخیر قدرت پهپادی خود را به رخ جهان کشیده و حالا تحلیلگران گمان می کنند جنگنده های ناشناخته به گونه‌ای طراحی شده اند که بتوانند همزمان چند پهپاد رزمی را کنترل کنند. این یعنی جنگنده سرنشیندار به یک مغز فرماندهی پرنده تبدیل می شود و پهپادها نقش بالهای وفادار را ایفا می کنند. چنین مفهومی دقیقاً همان چیزی است که آمریکا
آمریکا و چین در پروژه های پیشرفته خود دنبال می کنند. اگر ایران واقعاً به این مرحله رسیده باشد، معادلات منطقه‌ای به طور کامل تغییر خواهد کرد. پرسش بعدی محل استقرار این پرنده هاست. ایران سالهاست پایگاه های زیرزمینی خود را توسعه داده و در مواردی مانند اود 44 نمونه هایی از آنها را به نمایش گذاشته است. با توجه به این تجربه احتمال دارد جنگنده های مخفی نیز در چنین پایگاه هایی نگهداری شوند. پایگاه هایی که از دید ماهواره ها دور مانده و حتی ورودی هایشان در دل کوه ها پنهان شده است. این یعنی در صورت وقوع جنگ دشمن هرگز نخواهد دانست چه تعداد جنگنده ناشناخته در آسمان ایران آماده پرواز هستند. با این حال همیشه یک روی دیگر سکه هم وجود دارد. برخی کارشناسان غربی میگویند ایران با پخش قطره چکانی از تصاویر و اخبار ذهن دشمنان را مشغول می کند تا مجبور شوند میلیاردها دلار صرف برنامه‌های شناسایی و مقابله کنند. در واقع حتی اگر جنگنده های مخفی ایران هنوز به مرحله عملیاتی نرسیده باشند، همین شایعات و ابهامات به خودی خود یک ابزار بازدارنده محسوب می شوند. در این میان خاطره قاهر 313 دوباره زنده می شود. بسیاری از تحلیلگران می گویند قاهر هرچند یک پروژه کامل عملیاتی نشد، اما پیام مهمی داشت. ایران می تواند طراحی مستقل انجام دهد و اگر فرصت و منابع کافی داشته باشد، روزی نمونه واقعی تری خواهد ساخت. بنابراین برخی معتقدند قاهر تنها یک نمایش تبلیغاتی نبود، بلکه پله اول برای ورود به حوزه کاملا جدید بود. حوزه‌ای که امروز در قالب جنگنده های ناشناخته مطرح می شود. حال اگر فرض کنیم این جنگنده ها دقیقاً وجود دارند، چه پیامدی خواهند داشت؟ نخستین تأثیر آن تغییر موازنه قدرت هوایی در منطقه است. کشورهای عربی خلیج فارس عمدتاً به جنگنده های خریداری شده از آمریکا متکی هستند. حضور حتی تعداد محدودی جنگنده پنهانکار ایرانی می تواند آزادی عمل آنها را به شدت محدود کند. دومین پیامد افزایش قدرت بازدارندگی در برابر رژیم‌های مختلف است. اگر کشوری بداند ایران توانایی حمله هوایی پنهانی دارد، محاسباتش برای هر گونه عملیات نظامی تغییر خواهد کرد. اما اگر این جنگنده ها فقط افسانه باشند چه؟ در این صورت نیز ایران برنده است، چرا که دشمنان مجبورند در بدترین حالت ممکن برنامه ریزی کنند. یعنی آنها باید همیشه این احتمال را بدهند که پرنده های ناشناخته وجود دارند و آماده پروازند. این تردید مداوم همان چیزی است که استراتژی بازدارندگی به آن نیاز دارد. در نهایت باید گفت معمای جنگنده های مخفی ایران هنوز بی پاسخ است. هیچ کس نمیتواند با قاطعیت بگوید این پرنده ها واقعا در آسمان پرواز کردند یا نه. شاید در پایگاه های زیرزمینی ده ها فروند از آنها آماده پرواز باشند و شاید هم همه چیز تنها بخشی از جنگ روانی باشد. اما واقعیت هرچه باشد، یک نکته روشن است: ایران توانست ذهن دشمنانش را مشغول کند و آنها را در حالی از ابهام نگه دارد. شاید روزی برسد که پرده ها کنار برود و این جنگنده های ناشناخته در رژه‌ای با شکوه بر فراز آسمان تهران پرواز کنند. شاید هم هیچگاه به طور رسمی دیده نشوند و فقط در روزی سرنوشت ساز در یک نبرد واقعی خود را نشان دهند. تا آن زمان پرنده جنگنده مخفی ایران میان واقعیت و افسانه نوسان خواهد بود. پرنده‌ای که هرچه بیشتر به آن پرداخته شود، جذابتر و مرموزتر جلوه می کند. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.